حدیث قرطاس بخاری هفت جا آمده، هفت جا که بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نگذاشت که وصیت بنویسه. اون وصیت چه وصیتی؟ که هیچ کسی بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم گمراه نشه. و اونجا سر و صدا بلند کرد و گفت که رسول خدا صلی الله علیه و آله غلبه الوجع، که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم درد بر او چیره شده. و گفتن حجر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، یا احجر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هزیان میگوید. این پیغمبری که و ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. حالا من به شما، اینجا شما زنگ زدید، من به شما بگم که کلام شما کاملا پوچه، کلام شما کاملا بی معنیه. شما هزیان میگید، شما کلام غیر مفهوم میگید، شما کلام مجانین میگید، شما کلام انسانهای دیوانه میگید. شما ناراحت میشی نمیشی؟ در حضور پیغمبر، در حضور تاجدار انبیا صلی الله علیه و آله و سلم به ایشان عمر گفته، در بخاری هفت جا روایت کرده، بلد نیستی برو نگاه بکن، گفته که ایشان هزیان میگوید. این اذیت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اگر نیست پس چی چیزیه؟ خب من برای شما میگم این آیه که در سوره حجرات آمده، در سوره حجرات، سوره حجرات چی آمده بفرمایید؟ سوره حجرات آمده، ان الذين صوت من رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم. این برای عمر رضی الله عنه، این افسادش برای عمره که عمر با يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي. سوره حجرات اصلا شأن نزولش اینه که عمر بن الخطاب با ابوبکر صدای خود را بلند کردند در حضور رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، مشاجره کردند. این در مذمت عمر نازل شده، عمر صدای خود را بلند کرده. آیه میگوید کسانی که صدای خود را بلند کرده اونا ایمان ندارن، حبط اعمال شامل آل اوناست. ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون، اعمالشان همش پوچ شده. و کسانی که صدای خود را پایین میکنن، خداوند متعال در قلب های اونا نور ایمان گذاشته. و خود شما اعتراف دارید که عمر صدای خود را بلند کرده. عمر که صدای خود را بلند کرده اینجا، یا غصون اصوات من در رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اولئک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوا لهم مغفرة و اجر عظیم. عمر نه نور تقوا داره نه مغفرت از برای اوست، نه عظیم، چون صدای خود را اونجا بلند کرده بود. و باز صدای خود را بلند کرد در حدیث قرطاس در مرض الموت النبی صلی الله علیه و آله و سلم. آقا شما اشتباه میرین، شما دارین این آیت شما صحیح بخونه به تمعن. دیگه شما که برادر بزرگوار، شما که از عقل و فکر خود استفاده نکنید، دیگه من چیکار کنم با شما؟ والا من عقل خود کار کنم، آیت رو میبینم. شأن نزولش چیه؟ شما به من بفرما شأن نزول آیه چیه؟ چیکار کرد که عمر این نازل شد؟ عمر چیکار کرد که نهایه نازل شد؟ بفرمایید. به خاطر اینکه عمر از اون چیکار کرد؟ مردم دیگه در مقابلش رسول کریم صلی الله علیه و آله با آواز بلند خفتن، اینا آواز خود پخش کردن پیش رسول خدا. چرا دروغ میزنی؟ چرا دروغ میزنی؟ بخاری کی نه روایت نکرده؟ کتاب تفسیر بخاری، تفسیر سوره حجرات، من الان از تلویزیون براتون نشون میدم. این میگه که کسانی دیگر سر و صدای خود بلند کرد، عمر صدای خود پایین کرد، برای اونها آیه نازل شد. بالعکس، عمر و ابوبکر هر دوشان صدای خود بلند کردن، در مذمت اونها نازل شده. چرا دروغ میزنی؟ بی شرم بی حیا. دوستان عزیز، این صف بخاری، این دیگه بله، این کتاب، کتاب بخاری دوستان عزیز، کتاب غلط بخاری، کتاب غلط بخاری چرا لبی عبدالله محمد، چون دروغه کلگیش، تهمت به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم. خاموش، حرف نزن، ساکت شو، ساکت شو یک لحظه، من اینجا کارم صحبت میکنم، وسط حرف من حرف نزن، نوبت خود حرف بزن. دار احیاء تراث العربی چاپ سال 1422، نوبتت شد حرف بزن. دار احیاء تراث العربی دوستان عزیز، تو که یک دروغ به خدا و پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم بستی. دوستان عزیز، این صفحه 884، لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي، این سوره تحریم. خب سوره حجرات، معذرت میخوام، تفسیر سوره حجرات، حدیث 48-45. ببینید دوستان عزیز، ان ابن ابي مليكه كاد الخيران ان يهلكا، نزدیک بود که دو نفر نیکوکار یعنی ابوبکر عمر هلاک بشوند، بلکه هلاک شدن، این دروغه که نزدیک بود هلاک بشن، هلاک شدن. ابوبکر و عمر، رفعا اصواتهما عند النبی صلی الله علیه و آله و سلم، صدای خود را بلند کردند، هم ابوبکر هم عمر، نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. حين قدم عليه ركب بني تميم، هنگامی که نماینده های بنی تمیم، سواران بنی تمیم نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمده بودند. بله، چی کی بلند نکرد؟ نزد رسول خدا صدای خود بلند کرده بود. بالای رسول الله خدا کرده عند نبی صلی الله علیه و آله. آیه چی میگه؟ اگر کارشان پسندیده می بود آیه به مذمتش نازل نمی شد. نفس حدیث بخاری
ببین یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، در حضور پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم که بودید صدایتان را بر صدای پر رسول خدا صلی الله علیه و سلم بلند نکنید. اینها در حضور پیغمبر اکرم نشسته بودند با صدای بلند صحبت کردند. پس حالا اجازه بدی. فاشار احدهما بالاقرب نحابس اخي بني مجاشع، یکیش میگفت اینو باید نماینده مقرر بکنی، و اشار الاخر برجل آخر، و دیگری میگفت که یک کس دیگر را نماینده مقرر بکنی. قال نافع، لا احفظ اسمه، نافع گفت من یادم نیست اون چه کسی بود. فقال ابو بکر لعمر، ابو بکر به عمر گفت که تو میخوای با من مخالفت بکنی. عمر گفت که نه من نمیخوام با تو مخالفت بکنم، تو با من مخالفت میکنی. فرتفعت اصواتهما فی ذلک، در این فرتفعت اصواتهما فی ذلک، در اینجا صدای هر دوشان بلند شد. فانزل الله تعالى يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي صلى الله عليه واله وسلم ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. كآية مباركة سوره حجرات و چاد آیه بعدش نازل شد در اینجا، که اینجا صریحه. تو میگی که اینجا صدای خود را بلند کرد بر پیغمبر بلند نکردن. اگر این بی ادبی نبود آیه چرا خدا آیه نازل کرد؟ خدا اشتباه کرده بود که آیه را نازل کرد؟ نه آیه پسرش شما بخونید، آیه بعدیش رو بخوانیم. یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق، یا ایها الذین لا تقدموا بین یدی الله و رسوله، اولش واتقوا الله ان الله سميع عليم، يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي صلى الله عليه واله وسلم ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم ولا انتم لا تشعرون، ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم. كساني كصداي خضرا نزد پیغمبر پایین میکنن، عند رسول الله پایین میکنن، اونها هستن که تقوا دارن، اونها هستن که ایمان دارن، اونها هستن که اهل مغفرت هستن. خب صریحه که ابوبکر عمر صداش رو بلند کرده، این آیات هم در شأن اونها نازل شده. صریحه که ابوبکر عمر نه ایمان دارن نه اهل مغفرت نه اهل تقوا هستن. شما استدلالتان چیست؟ بفرمایید گوش میکنم. نه شما در آجا اشتباه میرین. نه شما درستش بگین، من اشتباه گفتم شما درستش بگین. آیات که ذکر کرده خداوند جل جلاله اونها را بعد از آیات اینا رو چیز کردن، اینا رو تبرئه کردن. چطور تبرئه کردن؟ ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون، کجاش تبرئه است؟ ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون، این کجاش تبرئه است؟ که میگه اینا عقل نداره، انسانیت نداره، این کجاش تبرئه است؟ خب آیت اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. خب اون در اون کسانی که صدای خدا پایین میاره، چرا ببین جناب، ان الذين يغضون اصوات، کسانی که صدای خود را پایین میارن در حضور پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم. اهلی بقیه اهل ایمان را گفت ابوبکر عمر، چند نفرن مگر؟ نه ابوبکر عمر دو نفر یا سه نفر؟ نه یا لسن امنو اینجا وقت اگر خطاب شما خدا حافظ شما، شما جواب ندارید جان من، به خدا شاهده، به خاطر من، به خاطر اگر تو عالم یعنی علمای شما همینه، اگر تو حرف برای گفتن داشتی من قطع نمی‌کردم کلام تو را، تو جواب نداری، تو حیف این همه بینندگان عزیز که منتظرن و حرفای تو را گوش میکنن. تو میگی یعنی ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم. این آیه در مذمت ابوبکر عمر نازل شد، تو اینو میگی که این مدح ابوبکر عمر، این کجاش مدح ابوبکر عمر؟ که ابوبکر عمر صدای خود را بلند کردن. آیه میفرماید کسانی که صدای خود را پایین میکنن در حضور رسول خدا صلی الله علیه واله وسلم، اونها انسان های شریف هستند، اونها کسانی هستند که خداوند متعال در قلب اونها نور ایمان گذاشته، اونها اهل تقوا هستند، اهل مغفرت هستند و اهل اجر عظیم هستند. خب این آیه برای ابوبکر عمر در صورتی بود که اونها صدای خدا بلند نکرده بودند. تو که دروغ گفتی، گفتی کسان دیگر بلند کرده بودند، ابوبکر عمر صدای خدا پایین کرده بودند. بخاری بالکل برعکسش گفت، ابوبکر عمر صدای خدا بلند کرده بودند. این آیه در مذمت اون است، این خیلی واضحه. تو آمدی در این بدیهیات با من مناظره بکنی و بعد از اون توقع داری که من صدایت رو قطع نکنم و وقت بینندگان عزیز ضایع بشه؟ عجیب انسانای بی انصافی، خدا شاهده. بله میگه یا ایها الذین آمنو، اینجا چرا؟ بله این ابوبکر عمر با ایمان گفته، ابوبکر عمر رو بی ایمان گفته. ابوبکر عمر دو نفره، اگر مخاطب ابوبکر عمر می بود یا ایها الذین آمنو باید می آمد. ابوبکر عمر دو نفر هستند، در زبان عربی صیغه تثنیه هست و صیغه جمع. اشتباه غلطه که برای دو نفر صیغه جمع بیاره، هیچ وقت در زبان عربی این اتفاق نمیفته. در مخاطب دو نفر باشه باید صیغه تثنیه بیاید،
تازه در قرآن کریم خیلی جاهای زیاد آمده برای کسانی که منافق بودند. صیغه یا ایها الذین آمنوا آمده، سوره مبارکه توبه، یا ایها الذین آمنوا ما لکم اذا قیل انفروا فی الارض اذا قیل لکم انفروا فی سبیل الله اثاقلتم فی الارض، سوره توبه. چه شده ای کسانی که ایمان آورده اید وقتی که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که برید برای جهاد، شما اصلا از جا تکان نمیخورید. این آیات صریحه که درباره منافقینه، کسایی که حکم پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم را اصلا اطاعت نمیکنن. بله خیلی خوب، اونا را قرآن کریم گفته که ای الذین آمنوا. خب معنایش چیه؟ کسانی که زبانا ایمان آورده، در قرآن کریم خیلی زیاد آمده کسایی که زبانی ایمان داشته در قلبشان ایمان نبوده، اونها را گفته که شما بله یا ایها الذین آمنو گفته. خود قرآن کریم یا ایها الذین آمنو آمنو، این هم در قرآن کریم موجوده. کسانی که ایمان آوردید فقط به زبان، در قلب شما ایمان نیست، از قلبتان هم ایمان بیارید. یا ایها الذین آمنو آمنو،